با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب همینجوری که بارها در این برنامه‌ها اعلام کردیم، یکی از روش‌هایی که ما میتونیم زندگی سالمی داشته باشیم، مخصوصا در این عصر تکنولوژی و ماشینی شدن زندگی، داشتن اطلاعات سالم و درست هست که من و کارشناسان دیگه سعی کردیم بارها این مطالب علمی را با زبان ساده برای شما بیان بکنیم تا شما بدونید که اگه کمر درد گرفتین چی کار بکنید، اگه زانوتون درد کرد چی کار بکنید، یا اگه ناراحتی قلبی عروقی دارین چه روش‌هایی را پیش بگیرید. در این برنامه برای اینکه باز هم یک سری توصیه‌های خوب به شما عزیزان بکنیم، مخصوصا برای فعالیت‌های خیلی ساده روزمره و تمرین‌ها و ورزش‌های ساده که هممون بهش نیاز داریم، مخصوصا بر مبنای شواهد علمی، یک کارشناس محترمی را دعوت کردم که در خدمتشون خواهیم بود تا از زبان من و ایشون بشنویم که در یک سری رده‌های سنی ما چه کارهایی را به عنوان یک فرد میتونیم انجام بدیم تا بدنمون رو سالم نگه داریم. یکی از روش‌های خیلی ساده و درست و اصولی که ما میتونیم بدنمون رو با توجه به این شرایط سالم نگه داریم، انجام یک سری فعالیت‌های ساده و تمرین‌های ساده و ورزش‌های روزانه است که امروز می‌خوایم با دکتر کامران توکل با شما عزیزان در این مورد صحبت بکنیم. دکتر توکل، خیلی خوش اومدیم به برنامه زنگ سلامت. خیلی خوش اومدیم. خواهش میکنم، باعث خوشحالی منه که بتونم در برنامه شما شرکت کنم که برنامه شما همیشه آموزنده است. من در خدمتتون هستم، هر سوالی داریم بفرمایید. خب دکتر توکل، ممنون که تشریف آوردین. در دو تا گروه سنی مختلف من و شما از تجربیات شخصی خودمان برای بینندگان صحبت بکنیم که من 54 ساله چه کارهایی میکنم و شمایی که دارین وارد 80 میشین که امیدوارم همیشه سالم تندرست باشین و به 120 برسین، 150 چه بسا. شما چجوری با اینکه خودتون دکترای تخصصی فیزیوتراپی دارین، سالها در دانشگاه تدریس کردین، الان هم که بازنشسته هستین، شما چجوری از بدنتون مراقبت میکنید؟ والا جواب شما هم میتونه خیلی طولانی باشه که من ازش صرف نظر میکنم، هم میتونه خیلی کوتاه باشه. معمولا با دانش خود شخص و تجربه شخصی، حتی بدون تحصیلات، به خود آدم میگه که چه کارهایی رو میتونه انجام بده، چه کارهایی رو نمیتونه انجام بده. این یکی. دوم، یادگیری از منابع مختلف برای اینکه چطوری سالمتر زندگی کنیم. و سوم اینه که همونو عمل کنیم و نتایجش رو ارزیابی کنیم. اگر ببینیم نتایج بد میبینیم اونا رو کمتر انجام بدیم، و ببینیم نتایج خوب میبینیم اونا رو بیشتر انجام بدیم. این راهکار من هست. من و خانمم سالها به این نتیجه رسیدیم که 3 بار غذا خوردن غلطه، ما لازم نداریم. و اگر بیاین توی مخصوصا منطقه جنوب غرب امریکا میبینید چه آدمای چاقی هستن، همیشه هم دهنشون میجنبه، همیشه هم دارن چیز میخورن و اصلا هم توجه ندارن. و اونا آدمایی هستن که 3 تا وعده غذاشون رو که میخورن هیچ، اسنک های این بیتوین رو هم میخورن و غیر از اون هم 1000 تا چیز آشغال مشغال دیگه هم دارن میخورن. ولی ما به این نتیجه رسیدیم که یه صبحونه و یک ناهار و شام ادغام شده کم حجم برای میزان فعالیتی که ما انجام میدیم در زندگی روزمره کافیه. با ما احتیاج نداریم. اسنک‌های وسط راه رو هم حذفش کردیم، جزئیات باشگاه رو گرفتیم و میایم حداقل 3 بار 4 بار در هفته اینجا 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت ورزش میکنیم، شنا میکنیم، راهپیمایی میکنیم. از این خب خیلی ممنون. در رابطه با دایت یا همون تغذیه که نکته خیلی خوب اشاره کردین، البته
متاسفانه در ایران این روزها شرایط اقتصادی طوری شده که خیلی از مردم ما متاسفانه تغذیه کافی ندارن. حالا آمریکا که جای خود متاسفانه تغذیه در آمریکا یکم چندان بعضی مراعات نمیکنن، ولی در رابطه با فعالیت‌های فیزیکی، پس یکی از کارهایی که میکنید هفته 3-4 دفعه میریم باشگاه، درسته؟ در باشگاه چه کار میکنید شما؟ در باشگاه کارهایی که میکنیم با راه رفتن شروع میکنیم. یک واکینگ ترکی دارن که اگر 10 دور اون برین، دور داخل ساختمان هست، ولی 10 تا دایره رو 10 بار انجام بدین میشه 1 مایل، یعنی 1.6 کیلومتر، درسته؟ یعنی 1.6 کیلومتر 10 دفعه که اون رو راه برین. ما معمولا 10 دفعه یا 12 دفعه اون رو میریم. شروع ورزشمون با اونه. بعد از اون میریم توی استخر. 3 تا استخر متفاوت دارن با 3 تا درجه حرارت مختلف. استخر تراپی که درجه حرارت 93 هست فارنهایت، استخر داغ 103 هست، استخر سرد 83 هست. با استخر تراپی شروع میکنیم، یه نیم ساعتی شنا میکنیم. بعد میایم بیرون، میریم توی استخر سرد هم یه رو بیدن چیزی شنا میکنیم. بعدم میریم توی استخر داغ که کوچیکتر، جکوزی هست، برای که عضلاتمون ریلکس بشه و میایم بیرون. مجموعاً 1 ساعت توی استخر هستیم. پس 1 ساعت هم شنا میکنید، 1 ساعت هم پیاده روی، حرکت، از حرکات کششی گرفته تا شنا کردن و میایم بیرون. وقتی که از اونجا میایم بیرون، بین باشگاه و خونه فاصله نسبتاً کمه، اونو پیاده میریم. چقدر حدوداً؟ فرض کنید 1 مایله. اوکی. پس شما هفته 3 روز 4 بار اینو انجام میدین، درسته؟ خب وقتی که این تمرین‌ها و شنا و پیاده روی رو انجام میدین، حس و حالتون بعدش چجوریه؟ بسیار سوال عالیه، بسیار سوالی. حالا دلیلش رو الان میگم خدمتتون. صرف نظر از این که اون روز چه روزی هست، چه ساعتی هفته هست، من یکی از به عنوان یک محقق بودن همیشه مقایسه کارم بوده، درسته؟ مقایسه کردن. همیشه این رو اندازه‌گیری میگیرم تو ذهنم وقتی که دارم وارد به باشگاه میشم و وقتی که دارم خارج میشم. وقتی که دارم وارد باشگاه میشم یک احساس خستگی، همچین کوفتگی، یا آدم دلش میخواد برگرده بره خونه دوباره یه ذره بی‌حوصله اینا. ولی وقتی که آمدیم توی باشگاه، حالا چه جمعیت باشگاه زیاد باشه چه نباشه، اینجا جمعیت خیلی کمه، وقتی که داریم میریم بیرون، احساس هپینس، احساس فرش بودن، احساس زنده بودن میکنیم. در حالی که وقتی که داریم میریم تو، احساس میکنیم که شاید هم کار خوبی باشه برگردیم بریم خونه یه ذره بخوابیم، استراحت کنیم. عجیبه. من همیشه به خانومم میگم همین الان که داریم میریم تو، چیزی تو ضبط کن توی ذهنت، چه احساسی داری و وقتی میایم بیرون، چون بلا فاصله بعد از خاتمه این ورزش ها و اینا هست. باور کنید که من با دانش بیوشیمی، با دانش پزشکی، با دانش فیزیکال مدیسین، با دانش شعور معمولیم، وقتی که اندازه میگیرم، بدن انسان برای موبیلیتی ساخته شده، برای تحرک ساخته شده. این تحرک بهترین مدیسین هست. من این جمله شما را شاید در اکثر این برنامه ها گفتم که بدن ما برای حرکت ساخته شده. اصلا از جنین با حرکت دیولوپ میشه، بچه با حرکت بزرگ میشه و به حرکت نیاز داریم تا سالم بمونیم. آقای دکتر، من حالا یکم هم شما اصرار که من از خودم بگم. من خب از بچگی که خوشبختانه همش فعالیت داشتیم و پدر بنده کشاورزی خیلی فعال بودن و من هم اطراف ایشون خیلی فعالیت فیزیکی زیاد داشتیم و جوونی هم ورزش زیاد میکردیم تا بالاخره در شرایطی که وارد کار فیزیوتراپی شدم، روزی با چندین بیمار برای اینکه اونها تشویق بشن و یک حالت 2 نفری بشه، با اینا خیلی از تمرین‌ها رو همزمان انجام میدم. بعد چندین ساله که
تقریبا برای تمام جابجایی‌های نزدیک یا حتی تا نیم ساعت 1 ساعت همیشه پیاده میرم و میام. حتی بچه‌ها و خانواده‌ام هم تشویق کردم همه با هم پیاده میریم میایم. و از اون طرف هم پیاده روی رو آوردم توی زندگی و در کنار این باز هفته چندین دفعه همون تمرین‌های جیمی که یا باشگاهی که گفتین رو انجام میدم و هیچ وقت دنبال سایز و بازار کردن مایچه هم نبودم. بیشتر میکسی از تمرینایی که ترجیح میدم خوبه رو انجام دادم. و نکته‌ای که میخواستم بگم چه در سن 55 و چه در سن 70 80 90 تمرین ثابت شده که بینندگان حتما جناب دکترم اینو تایید میکنن که سن نمیشناسه. شما تمرینی رو که به 90 ساله میدین، 80 ساله میدین، 70 ساله میدین، به 30 ساله و 20 ساله هم شاید حالا چند درصد نتایجش فرق کنه، ولی تمرین همیشه برای همه سنین جواب میده. درسته آقای دکتر یا نه؟ کاملا درسته. کاملا. یه مثال کوچولو بزنم برای این بینندگانتون که در ایران هستن، به خصوص که در تهران هستن. بگم پدر من در سن 93 سالگی، منزل ما آخرین منزلی که ایشون زندگی میکردن اختیاریه بود بالای شمال شهر تهران. ایشون در سن 93 سالگی یا شروع 4 سالگی از اونجا پیاده میرفتن پیچ شمرون و برمیگشتن خونه و این کار رو هر روز میکردن. متوجه هستین؟ یک انسان 94 ساله یا 93 نزدیک به سال، این من نمیدونم فاصله اختیاریه تا پیچ شمرون چقدر میشه. حداقل باید بیشتر از 5-6 کیلومتر باشه. خیلی بله. این راه رو برن و برگردن. توجه میکنید؟ دقیقا همینجا من با یک هموطن ایرانی که ایشون هم 90 خورده سالشه اومدن اینجا برای کمردرد اومدن پیشم. بعد گفتم شما پیاده روی چقدر میکنید؟ گفت تقریبا هیچی. کمرش یکم کمک کردیم بهتر شد و اینجا تا محل خونه ایشون هم تقریبا حدود 3 کیلومتر بود. بعد 2-3 جلسه من بهشون با زبون خوب و یه جورایی با هم کنار اومدیم. گفتم لطفاً از فردا یا از جلسه بعد پیاده بیاین، یک طرفش باید تاکسی برین. بعد 2-3 جلسه دو طرف و پیاده اومدن رفتن. واقعا چیزایی که در عمل آدم میبینه این اصلا قابل بیان نیست. اینه که چون تو ایران متاسفانه خیلی از مردم ما سنشون که میره بالای 50 متاسفانه دیگه میگن ما پیر شده، از ما گذشته، یه جورایی استاپ میکنن، همه چی رو تعطیل میکنن. من دلیلی که این بحث رو امروز با دکتر توکل برای شما تهیه کردیم و صحبت میکنیم اینه که هیچ وقت دیر نیست بینندگان. حتی شما در 90 سالگی هم اگه حرکت نکنید میافتین روی ویلچر یا چرخ چیزه بیماری، ولی حرکت کنید میتونید خودتون مستقل برین دستشویی بیاین، برین دوش بگیرین بیاین، برین سر کوچه مغازه نیوز پیپر یا روزنامه‌تون رو بگیرین بیاین. درسته دکتر توکل؟ کاملا درسته. فعالیت جسمانی هیچ وقت نبایستی متوقف بشه. در کنار این من یک توصیه دیگری هم دارم. بعضی ها، خیلی از ماها استنباطمون از فعالیت و وزن بلند کردن و هالتر زدن و از این دمبل زدن و از این جور چیزا استنباط هامون نسبتاً غلطه و با فیزیولوژی واقعی بدن نمیخونه. به عنوان مثال حرکات سریع کردن، حرکات کششی زیاده از حد کردن واقعاً غلطه، به خصوص برای سنین بالا. شما تمام حرکاتی رو که میکنید باید حرکات ملایمی باشه، منتها تعدادش زیاد باشه. منتها اگر شما بخواید یه حرکت کششی ستون فقرات به خودتون بدین، اینو سریع انجام بدین، اینو بدونید که فرداش میبینید که گردنتون درد میکنه، کمرتون درد میکنه. بنابراین حرکات سریع و پر انرژی رو جایگزین کنید با حرکات ملایم و نرم تعداد بیشتر و کشش زیاد هستند. بافت‌های بدن ما ترمیمشون کنده، به خصوص بافت به سیستم عضلات مخطط. درسته؟ دقیقاً. به خصوص در سنین بالا.
با یک کشش زیاد از حد گردن شخص رو بگید اینطوری کنید و فلان کنید، بدونید که این شخص چه خودش بکنه چه یه تراپیستی روش این کارا رو بکنه، فردا حداقل تا یک هفته آینده میاد و میگه اون کاری که تو کردی من گردنم درد میکنه، کمرم درد میکنه، پشتم درد میکنه و کاملا هم درست میگه. اینجا من یه نکته اشاره کردین به موضوع خیلی خوبی، حالا با آخر برنامه میرسیم. بگم متاسفانه این مانیپولیشن یا تراست یا کرک کردن و همون قولن شکستن، حالا تو ایران یه جورایی در همسایه هم برای هم دیگه انجام میدادن، فقط بالا تن کمر بود، ولی اخیراً دیدم تو همکارا هم خیلی زیاد شده و اکثرشون هم غلط انجام میدن متاسفانه. امیدوارم شما عزیزان بینندگان به راحتی نذارید، مخصوصا سنین بالا. من داشتم بیمار 75 ساله خانم که میگفت من میرم پیش یکی از همکاران تو تهران مرتب قلنج میشکنه. من اصلا شاخ در آوردم وقتی اینو شنیدم، با اون شرایطی که آرتروز شدید گردنم داشت. اینه که آقای دکتر به نکته خیلی خوب اشاره کردین، هر چیزی به اندازش خوبه برای سنین بالا، مخصوصا در حد توانتون انجام بدین. توصیه ملایم انجام دادن حرکات و پیوسته انجام دادن و لزوماً مکزیموم فشار و زور رو نذاشتن روی عضلات هست. متوسط منتها تعداد رو در هفته زیاد کنید، به جای این که فکر میکنید با تق کردن گردن و پشت و اینا چه خوب میشین. این کارهایی رو که کایروپرکتورها میکنه من به 95% اونا رو تأیید نمی کنم. کارهای بسیار غلطی هست. فکر میکنن با تق و توق صدا در آوردن از بدن آدم دردشون خوب میشه. درست برعکس هم بد میشه. دقیقاً. برای گردن آسیب‌های حتی تا مرگ هم میتونه پیش بیاره. دکتر توکل، برای توصیه آخر هموطنان ایرانی که رده سنی 60 تا 80، آیا اینا بایستی چه کار کنن؟ چون تو ایران استراحت رو ترجیح میدن، ما میگیم حرکت ترجیح بدین. دقیقاً من پیشنهاد میکنم که حرکت کردن معقول و متوسط، نه ملایم و نه شدید، حرکت و ورزش ها هیچ وقت تمامی نداره، تا روز آخر عمر بایستی ادامه پیدا بکنه. اگر بتونیم حداقل 7 روز هفته رو همین حرکات که بهترینش میشه پیاده روی، واقعا پیاده روی و شنا سلطان ورزش هاست. برای اینکه چرا عضلات بسیار بزرگی که متابولیسمشون خیلی بالا هست اونا رو به کار میندازه، هم پیاده روی هم شنا. در حالی که 2 تا دمبل کوچولو گرفتن و 2 تا بایسپس رو حرکت دادن لزوما کاری برای شما نمیکنه، برای که عضلات کوچیکتون رو درگیر کردین. عضلات تنه به پایین در پیاده روی و در شنا و دیگه راهپیمایی های مختلف، کوهنوردی خیلی خوبه. توجه داشته باشین برای انجام هر کار نسبتاً سختری باعث شما آمادگی داشته باشین. اینجوری نیستش که یک هفته اصلا تکون نخوردین از جاتون، بعد یه دفعه بلند شین برین پس قله دارین تا بالای کوه و برگردین بیاین تهران. اینو بدونید که فردا پس هفته بعدش بدنتون پر از درده. ولی اگر هر روز این پیاده روی رو میرین، یکی از روزهاش هم انتخاب کنید که از 2 تا کوه هم برین بالا و بیاین پایین، هیچ طوری نمیشه. از توصیه های بسا اگزاجره دیگران که از روی نادانی بهتون پیشنهاد میکنن پرهیز کنید. بهترین راهنمای ما شعور خودمون هست، استفاده از شعورمون و مقایسه کردن فعالیت ها با استفاده از اون، ببینیم که تا چقدر احساس میکنیم و همین تغذیه و دیگه دور موندن از سیگار، مواد مخدر، مشروب، تمام اینا. نه به خاطر مذهب، نه به خاطر مثلا اعتقاد ندارم مذاهب بدترین سرطان جامعه بشر هستن، ولی به خاطر معایب و به اصطلاح ساید افکت اثرات منفی، اثرات بده، سیگار کشیدن، مشروب خوردن، زیاد از حد هر غذایی رو خوردن، تمام اینا
اینا رو اگر بتونیم کنار بذاریم، معقول بخوریم، معقول فعالیت داشته باشیم ما و تا آخر عمرمون هم فعالیت داشته باشیم. فعالیت کردن هیچ وقت چیز نمیکنه. اینجا میخوام یه جوکی برای مخصوصا شیرازی ها بگم، چون خودم شیرازی هستم. میگن توی شیراز رسم اینه که روزا استراحت کنید تا شبا خوب. خوشبختانه خب شیرازی ها اهل صفا و تفریحن، شبای خوبی دارن، ولی خب همونم حالا هر کاری میکنن پیاده روی رو داشته باشن، اون مهمه. به هر حال خیلی ممنون که به این برنامه تشریف آوردین. خواستیم یکم از بفرمایید. ما زیادی غرور شخصی داریم، مخصوصا انسان‌های جامعه خاورمیانه. آرمون میشه که یه عصا دستمون بگیریم. آفرین. مردم فکر میکنن من پیر شدم. از سن نمیدونم، از شعور شخصی خودتون رو استفاده کنید. گرفتن عصا بسیار کار خوبیه، باعث میشه که از یه افتادن ساده شما رو جلوگیری میکنه. افتادنش ساده منجر میشه به شکستگی استخوان، منجر میشه به بودن روی ویلچر، میتونه منجر بشه به نهایتا مرگ. ولی اگر یه عصایی دستتون بود، یه واکری دستتون بود، اون اتفاق نمیافتاد. پس جلوگیری از افتادن یکی از کارهای بسیار مهمه، مخصوصا برای سنین 50 به بالا. دقیقاً. حتی ما 2-3 تا برنامه برای فالس پریونشن و پیشگیری از افتادن داشتیم و از همه مهمتر به این عصایی که اشاره کردیم، من بارها شده بیمار به منم گفته، من حس پیری بهم دست گفتم بابا شما عصا رو بر نداری، راه نمیری به خاطر افتادن و بالانس نداری، بهتره شما با عصا و همون واکر 5 دقیقه راه بری. بذار مردم هر چی فکر کنن. شما پیر شدی، خب چه کار کنیم آخه؟ نمیشه جلوی پیری رو که گرفت. لااقل شما روی پای خودت وایستی. حتی من بارها گفتم ای دکتر، کسی که نتونه که راه بره پاش سر پا وایسته، خود اون یه تمرینه. این یک موضوع رو من اضافه بکنم. سلول‌های استخوانی ما به خصوص در استخوان‌های بلند، مخصوصا در اندام تحتانی ران، درسته، تمام سلولامون و ستون فقراتمون رو، اینا کلسیم دیپازیت نمی کنن مگر اینکه زور و فشار لودینگشون باشه. بنابراین اگر به دلایلی حتی راه هم نمیتونید برین، توی اتاق نشیمنتون بلند شین، وایسین، پشتتون رو بزنید به دیوار که وزن بدنتون روی استخواناتون باشه، استخواناتون پوک نشن. نه دقیقاً. علاوه بر داروهایی که میخورین، کلسیم، ویتامین D3، همه اونا به جای خود، ولی اینی که شما بلند شین وایسین و اگر بتونید بیشتر، حتی میخواین تلویزیون تماشا کنید، این رو ایستاده تماشا کنید تا این نشسته. اصلا یه چیزایی هست آی دکتر، نشستن و ایستادن خیلی ساده. متاسفانه مردم ما خودشون رو محروم میکنن. من میگم مگه شما از رو مبل پا نمیشی بری آشپزخونه بیایی، یا از رو سنگ توالت پا نمیشی بشینی؟ خب همین رو 5 تا اضافه کن، خودش میشه بهترین تمرین برای پاها. امیدوارم آقای دکتر، مطلب خیلی زیاده، ما وقتمون گذشت. خیلی ممنون بابت این نکات و توصیه خوبی که از خودمون و مخصوصا شما لطف کردین بیان کردین. درسی عبرتی بشه برای عزیزانی که فقط دراز کشیدن و روی مبل نشستن. ما وقتمون به پایان رسید. ممنونم از اینکه به برنامه زنگ سلامت تشریف آوردین. در اینجا به اتفاق آقای دکتر کامران توکل، دکترای تخصص فیزیوتراپی از آمریکا و من در لندن با شما عزیزان خداحافظی میکنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش. خدا نگهدار.